ما یهود ستیز نیستیم. محو دولت اسرائیل به معنای محو مردم یهودی نیست، ما با اونها کاری نداریم. محو اون حکومت است، محو اون رژیم تحمیلی است. محو اسرائیل یعنی مردم فلسطین که صاحبان واقعی اون سرزمینند، چه مسلمانشون، چه مسیحیشون، چه یهودیشون، صاحبان اصلی خودشون دولت خودشون رو انتخاب بکنن. این بیگانه های امثال این اراذل و اوباشی مثل نتانیاهو و اینا که واقعا اراذلن، اینا رو از بین خودشون ازاله کنن، کشور رو خودشون اداره کنن. محو اسرائیل و ما ذلک علی الله بعزیز، این اتفاق خواهد افتاد.